سلام سلام به شما عزیزان در ایران و دیگر نقاط جهان. در ساعت یک بعد از ظهر آفتابی و اندکی سرد واشنگتن همراه شما خواهم بود در این شماره از تفسیر خبر از شبکه تلویزیونی ایران فردا. ادامه اعتراضات کارگری در هفتتپه و اهواز، صدور حکم شلاق برای کارگران معترض پتروشیمی ایلام. این پرسش پیش آمده است که آیا به واقع در ایران حکومت و نظام بردهداری حاکم است؟ به جای تأمین مطالبات کارگران پتروشیمی ایلام، بیش از 10 نفر از آنان به تحمل شلاق‌های حکومتی محکوم شدند. در سالگرد آتش سوزی مدرسه شیناباد، دختران سوخته در این آتش سوزی چه وضعیتی داره؟ در آمریکا خانواده‌های سربازانی که در عراق با سلاح ساخت ایران کشته یا مجروح شدند درخواست 10 میلیارد دلار غرامت از ایران کردند. یک دادگاه فدرال آمریکا به این موضوع رسیدگی می‌کند. و در سوئد نشست مربوط به یمن با حضور نمایندگان همه گروه‌های درگیر در یمن و نمایندگان سازمان ملل متحد آغاز شد و روز یکشنبه در ریاض سران کشورهای عضو شورای همکاری خلیج فارس تشکیل جلسه میدهند تا اوضاع در منطقه را مورد بررسی قرار دهند. پرسش ها بسیار است در ارتباط با آنچه که در ایران میگذرد در منطقه و در عرصه بین المللی در ارتباط با ایران و مردم ایران. در میان خواهیم گذاشت با آقای علیرضا نوری‌زاده، مدیر مرکز پژوهش‌های ایران و عرب در انگلستان، که از استودیوی ایران فردا، استودیوی مرکزی ایران فردا در لندن با ما خواهند بود، و همچنین برای نخستین بار آقای موسی شریفی، نویسنده، گزارشگر، روزنامه نگار در عرصه رسانه‌های فارسی و عربی زبان، که برای نخستین بار همونطور که اشاره کردم و تحلیلگر سیاسی با ما هستند در استودیو مرکزی ایران فردا. همراه شما عزیزان خواهیم بود تا لحظاتی دیگر. اما پس از گذری به خوزستان و بارش باران و پیامدهای آن در یکی از بیمارستان‌های منطقه در شوک، بیمارستان نظام مافی 15/9/97 بعد از الان 10 دقیقه داره بارون میزنه. آتگرگ هم شروع شد. این هم سالن انتظار. اینجا هم اتاق عمل. آب رفته داخل، اینجا هم زایشگاه است. همونطور که می‌بینید داخل زایشگاه هم آب رفته. آقای نوری‌زاده سلام به شما در لندن. درود به شما جناب چالنگی عزیزم، ضمن خوش آمد به موسی شریفی عزیز، به همه بینندگان تفسیر خبر به ویژه در خانه پدری سلام میکنم. مدت ها بود آقای شریفی اصلا دزاران نایاب و کمیاب بود، ولی بالاخره پیدا کرد. بله امین عزیز، قربان شما. همین از این مدت ها به دنبال ایشون بود تهیه کننده برنامه. خوشحالیم با ما هستن آقای موسی شریفی. همونطور که اشاره کردم در عرصه رسانه های عربی زبان و فارسی زبان گزارش ها و مدیریت خبری ایشون سال هاست که جریان داره و برای نخستین بار هست با من و شما هستن که به طور دقیق اوضاع رو در منطقه و عرصه بین المللی اون چرا که مربوط میشه به منطقه خاورمیانه به خصوص منطقه خلیج فارس دنبال میکنن و منعکس میکنن. سلام به شما آقای شریفی و خوش آمد. سلام به شما آقای چارلنگی. منم خیلی خوشحالم که بالاخره در این رسانه
محترم شما حضور پیدا میکنم. من بیشتر چون دبی هستم در کانال های عربی بیشتر اونجا ظاهر میشم، در مورد مسائل ایران صحبت میکنیم. الان اومدم لندن و فرصتی بود برام که اینجا بیام و در خدمت شما باشم و از منطقمون برای شما خبر بدم، گزارش بدم، تحلیل بدم، چون ما اونجا نزدیکتریم و به قول ضرب المثل عربی که میگه اهل مکه ادرا بشعابها، یعنی مردم مکه به پستی و بلندی های سرزمینشون بیشتر آشنا هستند. در خدمت شما هستیم و سلام دارم به همه بینندگان تلویزیون ایران فردا. با سپاس از طرف بینندگان نیز و با سپاس از حضورتون در برنامه که با ما هستید. این رو هم من بگم که آقای شریفی عزیز از همولایتی های ما هستن، از خوزستان و از منطقه رامهرمز نیست. آقای نوریزاده، صحبت منطقه شد، در خوزستان اعتراضات همچنان ادامه داره، منطقه راه حل هایی که در جمهوری اسلامی هست بسیار قابل تأمل و توجه هست، یعنی حکم شلاق در ایلام و فراخوانی کارگران معترض به دادگاه ها و بردن به زندان ها و اسماعیل بخشی و خانم سفیده خانم رو هم همینطور. تفسیر شما رو میشتم، چه نوع حکومتی است در فرانسه؟ ما مقایسه نمی کنیم به هیچ وجه، قابل مقایسه نیست، ولی به هر حال در حکومت های دیکتاتوری هم گوش شنوایی هست برای در حال اعتراض. جناب چالنگی عزیزم، اول اجازه بدید درباره اون کلیپ اولی که پخش کردید راجع به بیمارستان نظام مافی من یه توضیح کوچک بدم. مرحوم نظام مافی خب شخصیتی بود، این خاندان نقشی که در مشروطه داشتن و بعدش، خود ایشون این موقوفه بسیار بزرگی در اطراف دسفول و شوشتر و اون مناطق داره و از درآمد این موقوفات این بیمارستان مدرن عالی ساخته شد. منتها این رژیم بیلیاقت در طول سالهای اخیر آنقدر بی‌اعتنایی کرد به این بیمارستان نرسید، بیمارستانی که واقعا تجهیزاتش روزی که افتتاح شد تک بود در اون منطقه، و حالا به این روز افتادی که آدم افسوس میخوره که فقط بی‌لیاقتی و نادانی مدیرانی که میگذارن. حالا شما در هفت تپه و در اهواز فولاد اهواز، شما بنده و شما یادمونه که پروژه هفت تپه افتخار ایران بود، یعنی پروژه‌ای بود که هزاران هزار شغل ایجاد کرد، منطقه بیابونی رو سبز کرد، اون مزارع بزرگ نیشکر، مزارع میوه و آب فراوان، و چه کار عظیمی بود. یک دزدی به نام ناصر ابوالمکارم شکرفروش شیرازی که عنوان آیت الله هم داره و یک دزد راحل آقای مهدوی کنی چنگ گذاشتن رو اینجا، میلیون ها متر زمین رو بالا کشیدن، آقازاده هاشون، داماداشون، همین پسر آقای مهدوی کنی که رئیس دانشگاه عمل شده بعد از مرگ پدرش امام صادق او گرفته، اینا نابود کردن منطقه رو. یعنی جایی که شما اگه یادتون باشه هم تولید برق میکرد، هم تولید، هم رودخانه و مزرعه آبی و غیره و مزرعه نیشکر و اینا، خشکش کرد، نابودش کرد. فولاد اهواز یکی از افتخارات ما بود که رضایی ها درست کردن، چه تشکیلات عظیمی در اونجا، بخش خصوصی، اینا اومدن مصادرش کردن، دزدی و دزدی و دزدی تا به اینجا رسیده، و الان مدیرش با وقاحت دروغ میگه، میاد به کارگرا وعده میده، میگه تا یه هفته دیگه ما بخشی از طلب شما رو میدیم، و الان دو هفته گذشت یک ریال هم به کارگرا ندادن، و درود میفرستن بهشون، به بانوان دلاوری که تو این تظاهرات هستن، و مغتنم میشمارم حضور آقای شریفی رو اینجا برخلاف ادعای دو تا نصفی آدم که با یک شیخ زغبوت دو ریال بهشون میده میرن از کانادا و دانمارک و هلند ندای آزادی عربستان رو سر میدن، در تمام این تظاهرات یک شعار غیر ملی بر زبانها نیومد، یک واژه‌ای که حتی جالبتر از همه گفتن سوریه و فلسطین مصیبت ماست،
خیلی جالب، عربایی که اونجور از عرفات استقبال کردن بعد از انقلاب وقتی عرفات به اهواز رفت. میخوام بهتون بگم این دروغهایی رو که رژیم دنبالشه میخواد اینا رو بزرگ کنه مردم بترسونه. عرب‌های ایران ایرانیان اصیلن، مثل لورای ایران، مثل کردا، قشقایی ها، بختیاری ها، مثل بلوش ها و تالش ها و مازنی ها و گیلانی ها و آذربایجانی ها. بنابراین این وصله ها به اینا نمیچسبه. خواستم اینم بگم با استفاده از حضور آقای شریفی. بله آقای نوری‌زاده اشاره کرد به مافی، نظام مافی که بله در دولت در تبعید، یعنی در تبعید نه، در زمان به توپ بستن و مجلس ناچار به مهاجرت شدن که مافی و سلطنه با اونها بود. و بعدها این نکته جالبیست، کتاب های بسیار خوندنی، یکی از نوه های نظام مافی یعنی جد بزرگ اونها خانم سیما مافی، یادداشت‌ها و کتاب‌های بسیاری از خانواده نظام مافی منتشر کرده که جزء اسناد بسیار مهم مشروطه هست. خانم سیما مافی هر کجا که هست شاد و تندرست باشه. اشاره کردن آقای نوری‌زاده به بیمارستان نظام مافی که به چنین روزی افتاده. آقای شریفی، من و شما می‌دونیم که سالیان سال در کنار هم بودن اقوام مختلف، بختیاری و عرب‌های ایران و بقیه، و الان در هفتپه همه زیر فشار هستن. بله. در خود صنایع فولاد و بقیه جاها. تفسیر شما رو می‌شنویم که به طور دقیق ناظر هستید بر اوضاع. حکایت چیه؟ ناتوانی حکومت، تحریم، فساد چه هست که به جای نشستن گوش دادن به حرف معترضین حکم شلاق صادر می‌کنن برای کارگران معترض مثلا در ایلام؟ بله بله، خب درسته، درست فرمودین. ببینید مسئله کارگرا و رژیم جمهوری اسلامی از روز اول که این حکومت قدرت را به دست گرفت با تمام تشکل‌های کارگری دشمن بوده و میدونید که نه ساندیکایی گذاشتند، نه دفتری، نه هر چی کارگرها داشتند از زمان شاه و اوایل انقلاب تشکیل شده بود، اینا به بهانه‌های مختلف اینا رو از بین بردن تا اینکه بتونن مسلط بشن در شرکت ها. بعضی روابط عمومی ایجاد کردن مثل صنایع فولاد، مثل هفتپه، روابط عمومی که یه سرش به وزارت اطلاعات بنده و یه سرش به مدیریت های فاسد اون شرکت ها. بنابراین این دو جریان روابط عمومی کارگرا و به اصطلاح مدیرانی که به صورت انتصابی نه بر اساس لیاقت و تخصص اونجا انتصاب می شدن، منصوب می شدن، اینا همیشه به کارگرا ظلم می کردن. مسئله به مسئله تحریم ها اصلا ربطی نداره. تحریم ها که الان تحریم ها شروع شده مثلا، ولی قبل از اون ما سالهای سال شاهد تظاهرات، اعتصاب ها بودیم. و مسئله به مدیریت شکست خورده رژیم برمیگرده. رژیم مدیریتی برای اداره این شرکت های بزرگ به اصطلاح صنعتی و توسعه و کشاورزی نداره. شما میدونید این شرکت ها اکثرا در زمان شاه تأسیس شدن، مثلا صنایع فولاد در اهواز، سپنتا، فولاد اهواز، فولاد خوزستان، نورد کاویانی، اینا همه در زمان شاه تأسیس شدن. من در زمان جمهوری اسلامی هیچ شرکتی در خوزستان تأسیس نشد. حتی در رامهرمز مثلا شرکت سیمان اواخر حکومت شاه تأسیس شد، یعنی در زمانی که انقلاب شد اون شرکت دیگه، یا شرکت گچسازی. اینا شرکت هایی که شاه درست کرده بود ظرفیت هاشون را اون زمان بیشتر از یعنی وضعیت شرایط اون روزگار درست کرده بود برای آینده نگری، و بعد آخونده فقط اومدن خب آدم گذاشتن تو اینا استخدام کردن بر اثر استخدام هایی که بر اثر روابط و فامیل و به اصطلاح پارتی بازی های اداری که روال سیستم جمهوری اسلامی. الان حتی از اداره اینا هم رژیم عاجزه و یعنی رژیم نه تنها گامی در اصلاح این شرکت ها، در بازسازی اونها، در توسعه اونها برنداشت، حتی در به اصطلاح اداره اینها هم شکست خورده.
الان کارگرای هفت تپه میدونین که اینا بعد از اینکه هفت تپه دولت میاد این خصوصی سازی میکنه، معمولا خصوصی سازی در کشورهای پیشرفته به نفع اقتصاده، ولی ما زمانی خصوصی سازی میکنن که شرکت از نظر دولتی شکست خورده کاملا، یعنی اونو دوشیدن، تمام سرمایه هاشو بردن، شکست خورده، ورشکسته، تحویل یک کسایی میدن. بعد کسایی هم که اینا رو تحویل میگیرن باز از خود رژیمن، یعنی آدمای بالیاقت با پشتوانه مالی، با تخصص، با منیجمنت، با اداره خوب نتونستن اینا رو بگیرن که اینا رو مثلا زنده کنن. بنابراین به این وضعیت کارگرا حتی نتونستن حقوق خودشون را بگیرن و شما میدونید در تورمی که در ایران هست، وضعیت اقتصادی که در ایران هست، قبل از اومدن ترامپ، حتی زمان اوباما، قبل از اوباما، وضعیت اسفبار هزینه زندگی در خوزستان، در تمام شهرهای ایران، حالا ما صحبتمون در مورد خوزستانه، این هزینه بالا، بعد کارگرا حقوق نگیرن، دیگه کارگرا هیچی ندارن که از دست بدن. بنابراین با تمام به اصطلاح ابزارهای سرکوبی که رژیم علیه کارگرا به کار گرفت تو این مدت، ولی کارگرا دیگه به اصطلاح محلی که میگیم چاقو به استخوانشون رسیده، مجبور شدن دیگه این تظاهرات را به اصطلاح و این اعتصابات را انجام بدن. حالا رژیم میدونید که برای رژیم مفهوم این که اعتراض بکنی اصلا در قاموس این رژیم نیست. شما بزرگترین نظریه پرداز این رژیم آقای یزدی وقتی میگه مردم هیچ کاری نیستن، مردم فقط باید چی اوامر ما رو به اصطلاح اجرا کنن، مردم چه کارن، بنابراین در چنین تزی و در چنین فرهنگی و در چنین نظریاتی خب مفهومی برای اعتراض برای رژیم وجود نداره. رژیم میاد سرکوب میکنه و بهانش هم الان دادسرای خوزستان گفته که اینا مجوز نداشتند و ما مجبوریم اینا رو بگیریم. اب چه مجوزی وقتی قانون اساسی که خود جمهوری اسلامی گفته حق اعتراض دارید، اونم اعتراض در شرایط طبیعی، ولی در شرایطی که کارگر حتی نون، یعنی نون خانوادهش نمیتونه تأمین کنه، حقوق نمیگیره، با اون وضعیت بد اسفبار هزینه زندگی، خب چطوری کارگر میتونه ساکت بشه و اعتراض نکنه؟ بنابراین این سرکوب ها، این به اصطلاح بگیر و ببند ها، ریشه در فرهنگ و قاموس سیاسی این رژیم داره که به هیچ اعتراضی، به هیچ سر و صدایی که به اصطلاح سیاست رژیم را زیر سوال ببره ایمان نداره و بنابراین دست به ابزار سرکوب میزنه. ولی سرکوب هم بالاخره تا یه جایی میتونه کاربرد داشته باشه. الان ما در هفت تپه مردم به اعتصاب کنندگان پیوستن، در اهواز همینطور کارگران فولاد وقتی به اعتصاب و شعار دادن دست زدن، تمام مردم دوربر اینا جمع شدن. در منطقه ما الان مسئله، یعنی این جنبش حقیقتش یک جنبشی که سراسریه، یعنی هیچ ربطی به خواسته های مثلا محلی نداره. ما در منطقه خب شکی در اون نیست، مدیریت بسیار شکست خورده و ناتوان جمهوری اسلامی، نارسایی‌هایی هست، خیلی جاها به اصطلاح تبعیض ها میشه، اینا میشه، ولی اینا در الان در جنبشی که الان در اهواز هست یک جنبش سراسریه. اونجا در میان کارگران بختیاری، عرب، کرد، آذربایجانی، بلوچی همه در کنار هم با یک صدا الان رژیم را زیر سوال گرفتند و رژیم الان در چلنجه، چون رژیم اگر میدونست این جنبش یک جنبش محلی بود همون روز اول به بهانه اینکه اینا تجزیه طلب هستن، اینا فلان هستن، اونا را به شدیدترین وجه سرکوب میکرد. موفقیت این جنبش و استمرار حدود یک ماه این جنبش به عمومی بودن اون و ربط دادن اون به تمام خواسته های مردم ایران، و برای همین الان در عراق ازشون پشتیبانی شده، در کردستان ازشون پشتیبانی شده، در تهران ازشون پشتیبانی شده، در مشهد از جنبش کارگری فولاد اهواز پشتیبانی شده، و من به نظرم رمز موفقیت هر جنبشی الان پیوند دادن اون به جنبش سراسری در ایران. مشکل و چالنج بزرگ مردم ایران الان این رژیم نالایقی که بعد از 40 سال کشور
که بهترین کشور با سابقه ترین کشور از نظر به اصطلاح نهادی نکردن دموکراسی. ما 100 سال از انقلاب مشروطیه در منطقه میگذره، 100 سال ما مجلس مؤسسان داشتیم، قانون داشتیم، وزارتخونه داشتیم، نهادهای مدنی داشتیم. متاسفانه رژیم کاری کرد که الان ایران به بدترین کشور در منطقه مطرح میشه. آقای نوری‌زاده، در فرانسه بینندگان ما هم در جریان هستن. همونطور که میدونید که آقای مکرون در برابر تظاهرات اعتراضات عقب نشینی کرد. من این رو تأکید بکنم که به هیچ وجه قیاس بین ایران و فرانسه نیست، اما و برای من جالب بود در این ماجرا که گروهی از پلیسای فرانسه و اخیراً هم بیانیه‌ای دادن خطاب به مکرون که آقا این داستان یه داستان اقتصادی و بیشتر سیاسی، راحلش با تو نارنجکی که به اصطلاح اشکاور و گاز اشکاور اینها نیست. ما یه بار دو بار میتونیم بریم در خیابون و سرکوب کنیم که کار درستی هم نیست و ما نمی کنیم. این راحل دیگه ای داره، راحلش سرکوب نیست. برحال مکرون عقب نشینی کرده، اون چرا که مالیات ها بر سوخت بوده فعلا متوقف کرده، باز هم باید منتظر بمونیم فردا و پس فردا این تعطیلات معمولا این تظاهرات از چه خواهد شد. ولی به یک همچین وضعیتی در فرانسه هست و بعد سخنگوی وزارت خارجه حکومت ایران آقای بهرام قاسمی که میان و شلاق بر گرده کارگران معترض میزنن و بهرام قاسمی هم بخشی از این شلاق هست، بله که تو این سفارش میگو خیشتنداری کنید و واقعا میگه کارم از گریه گذشته است، بدان میخندم چون اینه نیست. جناب چالنگی عزیزم، من و شما یادمونه خیلی جوان بودیم زمانی که فرانسه یه وضعیت تقریبا کم و بیش شبیه حالا رو داشت در دوران ژنرال دوگل، و البته اون جنبش وسیع دانشجویی بود و چپ ها نقش اساسی توش بازی میکردن. دوگل هم در برابر اراده مردم سر فرو آورد و کنار رفت و اون آدم در اوج محبوبیت و اعتبار و جایگاه ویژه‌اش آزاد کننده فرانسه در جنگ، این آدم رفت کنار. الان آقای مکرون با آراء مردم اومده، دریچه تازه‌ای تو سیاست گشوده، فرانسوی ها دوستش دارن، انتخابش کردن. حالا من این گزارش هایم که دائم میاد که محبوبیتش پایین اومده اینا زیاد بهش توجه ندارم، چون با بازی روز این اتفاقا میفته. شما سر برگزیت 2 هفته دروغ به مردم انگلیس تحویل دادن، بزرگترین خطای تاریخیشون رو مرتکب شدن که رأی به خروج از اتحادیه اروپا دادن. منظورم اینه با افکار عمومی میشه بازی کرد، ولی شما نگاه کنید این بعضی از این آدمایی که تو این فرانسه تو شورش توجیه و توضیح درستی بود، آتیش زدن، غارت کردن، اتوالو بهش توهین کردن که نمادی از فرانسه آزاده، تو شانزلیزه که الان پر از توریست و خرید شب کریسمس مغازه ها رو غارت کردن، آتش زدن. ولی شما هیچ جا ندیدید دست و پا بشکنند و سر بشکنند و شلاق بزنن، شکنجه کنن. آخرم رئیس جمهور اومد خودش رو مقصر قلمداد کرد، گفت شاید اقدام من زود بود، باید زمینه سازی میکردم. اینا رو با هم نمیتونیم مقایسه کنیم آقای چالنگی. ما حتی رژیم جمهوری اسلامی رو با رژیم عراق نمیتونیم مقایسه کنیم. تظاهرات بصره رو شما دیدید، اگر این در ایران بود 150 تا کشته داده بود، ولی اونجا یکی دو نفر اونم به اتفاق اونم از جانب خودشون اتفاق افتاد. منظورم اینه که رژیم جمهوری اسلامی الان تافته جدا بافته است که در نحوست، فتنه‌گری، بی‌لیاقتی و فساد و دزدی نظیر نداره. اون حکومت تیلور تو آفریقا از این بهتر بود، یعنی میخوام بگم حکومت بورکینافاسو از اینا بهتره. اینا فقط یه شباهتایی دارن با زیمبابوه دوران موگابه، الانم با ونزوئلا که آدمای پوپولیستی مثل خودش حکومت میکنن. حتی دیکتاتور کره شمالی بهتر از اینا با آینده کشورش فکر میکنه. آدم گاهی اوقات حرفای آقای ظریف رو که میبینه
عصبانی میکنه آقای ظریف آدمو. آدمی که تو فرنگ درس خونده، فوتبال آمریکایی تماشا کرده، سینمای آمریکا رو میشناسه، بعد میاد این حرفای صد و یقاز رو میزنه، آدم باورش نمیشه. یا شما فکر کنید آقای لاریجانی، محمد جواد لاریجانی، مردی که در ام‌آی‌تی درس خونده، نابغه ریاضیات بوده، معاون وزارت خارجه بوده، مشاور اخوی، اومده مصاحبه کرده میگه ترامپ هم در قتل جمال خاشقچی دست داشته، چون خاشقچی ازش انتقاد میکرده. شما فکر کنید، شما تو امریکا از صبح تا شب کی از ترامپ انتقاد نمیکنه؟ یه دستگاهی مثل سی‌ان‌ای با اون عظمت، و ترامپ رفت خاشقچی رو کشت به خاطر اینکه آقای جواد لاریجانی رو تشخیص دادن. ببینید با یه رژیم مجنون وهم زده، یه رژیمی که از سر تا به پایینش همشون دوچار اینن، به جای اینکه درد کارگر و مردم رو برن یه راهی براش پیدا بکنن، این هم حرفاشون. جنرال دوگل بزرگ در 68 که اشاره کرد دای نوری زد، در همونطور که اشاره کردیم کنار رفت، چون بشه دانشوی کارگری فرانسه. و این حرف قاسمی آقای نوزدهای شریف من یاد حرف علی عبدالله ساله انداخت، موقعی که دیوار برلین فرو ریخت و برای وحدت و قبل از اون دو یمن یکی شده بود، در مصاحبه با اشپیگل گفته بود ما تمام تجربیات خودمونو برای وحدت دو آلمان به طور مجانی در اختیار شما آلمانی ها میذاریم. این رو بله. به هر حال آقای شریفی، ببینید واقعا بدون هیچ تعصبی، ما ادبیات ما این نیست، نه در تفسیر خبر نه در ایران فردا، که اغراق کنیم در اون. بله. ولی وقتی میگیم برده دارید، با اشاره به یک نشانه هایی میگیم. برده دارید یک اصل از نظر اقتصادی داشت، کارگر بدون مزد. بله. و مختصر قضا بخور و نمیری. بله. و مجازات های شلاق. بله. الان در ایران حتی همین اصل چرخش اقتصادی هم در مراحلی اجرا نمیشه، یعنی مثلا همون حقوق رو هم نمیدن. بله. حقوق مختصری دارن و اعتراض با شلاق هست. بله. خب اینا رو بغل هم میذارید، اسمش حالا هر چی میشه گذاشت، ولی آیا واقعا یک نظام بردهداری نیست اینی که در ایران چنین عمل میکنه؟ در مواردی که میبینیم در مورد پتروشیمی آبادان، قبلا در مورد باف و جاهای دیگه ای که بود، با شلاق جواب خواسته های به حق و درست کارگران، حقوق اضافه حقوق، شرایط کار و هر چی که. بله بله درسته. ببینید جمهوری اسلامی، خب من یادم زمانی که انقلاب شد، من سنم کلاس اول راهنمایی بودم، می رفتیم کتاب خونه ها، من فامیلام همه سیاسی بودن حقیقتش. رام هرمز هم منطقه‌ای بود که منطقه دهقان و کارگر و اینا بود، نیروهای مترقی و چپ و راست و اینا اونجا خیلی فعال بودن، مثل مسجد سلیمان که منطقه کارگری بود و فعالیت سیاسی زیاد داشتن این مناطق. یادم اون موقع آخونده وقتی بحث میکردن با نیروهای مترقی، حالا از چپ و راست و ملیگرا اینا، میگفتن که ما مسلمونا، ما در اسلام به همه کس بیشتر از همه این تزهایی که شما دارید به کارگر اهمیت میدیم، به کارگر احترام میذاریم. ما حدیث داریم، پیغمبر میگه که عرق کارگر هنوز خشک نشده، شما باید اجرش بش بدی، یعنی قبل از اینکه عرقش خشک بشه شما باید پولش بش بدی. این آخوندا میگفتن و میگفتن که عرق جبین کارگر از خون شهید هم مقدستره. ببین این تزهایی که جمهوری اسلامی قبل از انقلاب و در دوره اوائل انقلاب اینا رو بکار می برد و مردم رو با این تزها و با این تئوری ها مردم رو فریب داد حقیقتش. الان اگر این مسئله رو ما در نظر بگیریم، باید از آخونده پرسید کجا اون شعارهای ایدئالی که شما می دادید در رابطه با کارگر، کدوم عرق کارگری که از خون شهید شریفتر بود ولی الان کارگر به خاطر اینکه حقوقش می خواد شما می گیرین شلاقش می زنین، شکنجش می کنید و زندان می کنید. بنابراین ببینید جمهوری اسلامی به هیچ اصل و اصولی، نه از اسلام نه از عرفهای بین الملل، هیچ عرفی پایبند نیست. همطور که دکتر فرمودن یک رژیم تافته جدا بافته، به هیچ اصلی حقیقتش پایبند نیست. بنابراین الان چیزی کارگرا میخوان، کارگرا حق
ضروری و طبیعی خودشون میخوان. یه کارگر وقتی کار میکنه میخواد خانواده‌اش تأمین کنه، میخواد بچه‌هاش نون بده. وقتی حقوق کارگر شما نتونیم بدین یا کارگر را با مشکل مواجه کنید، خب این کارگر یعنی مفتی کار کرده، مفتی عرق ریخته و اون همون مفهوم بردهداری میشه دیگه. مگه بردهداری چیه؟ بردهداری حداقل بردهداری حتی در نظام بردهداری کارگر را غذاش میدادن، یعنی نظام بردهداری کارگر غذاش و زندگیش و مسکنش تأمین میکرد اون کسی که اینه به بردگی میکشید. ولی الان جمهور اسلامی حتی از بردهداری هم با کارگرها یعنی بدتر از نظام بردهداری با اونها عمل کرده. هیچ مفهومی جز این نمیتونه داشته باشه حقیقتش. سازمان های بین المللی مربوط به حقوق بشر خواستار آزادی هرچه سریعتر اسماعیل بخشی و خانم سپیده قلیان شدند و بقیه زندانیان بازداشت شدگان هفت‌تپه و همینطور صنعت فولاد اهواز. همراه شما عزیزان خواهیم بود و همراه با آقای علیرضا نوری‌زاده مدیر مرکز پژوهش های ایران و عرب در انگلستان و آقای موسی شریفی تحلیلگر سیاسی، گزارشگر و روزنامه‌نگار، تا لحظاتی دیگر. و دختران شینابا کجا هستند، چه سرنوشتی یافتند، چه می‌کنند و چرا همچنان محروم از نیازهای پزشکی؟ تا لحظاتی دیگر. آقای نوری‌زاده، روز گذشته سالگرد آتش‌سوزی در مدرسه دختران شین‌آباد بود به خاطر وضعیت عدم ایمنی یا گرم کردن، نوع گرم کردن مدارس که به هر حال در بسیار از جاهای ایران چنین است. دختران شین‌آباد خب نیازمند معالجه هستند، نیازمند عمل جراحی هستند. دختران نازنین این مدرسه که هزینه شاهرودی به آلمان رفته بود میشه هزینه کرد برای عمل پلاستیک، هر جراحی که لازم دارن این دختران. این یک مسئله است. اما طرف دیگه به نظر میسه جامعه ایران به کلی از بس شاید این حوادث زیاده، حساسیت خودشو در مورد پیگیری چون این حوادث و رویدادهایی از دست داده، از جمله در مورد اسید پاشان اصفهان، از جمله در مورد موارد دیگه ای که هست. تفسیر شما رو میشنویم. حضورتون عرض کنم جناب چالنگی، کل قضایای امروز ایران رو که ما پیش چشم میگذاریم، باز قبلا هم اشاره کردم، با یک ضد نظم ملوک و طوائفی روبرو هستیم. باز یه مثال براتون بزنم، بد نیستین برای بینندگانمون. روز پنجشنبه یک حادثه انتحاری در شهر چابهار رخ داد. بسیار این حادثه رو محکوم میکنیم به خاطر اینکه عده‌ای از افراد بیگناه کشته شدند. یک ستوان دوم نیروی انتظامی، یک سرباز، یک درجه دار و تن چند از مردم. شما حرفایی که راجب این قضیه زده شد کنار هم بگذارید، از آقای خاکبور فرمانده نیروی نیروی زمینی سپاه تا فرمانده سپاه قدس منطقه تا استاندار سیستان و بلوچستان، معاون سیاسیش و همینطور رئیس پلیس، فرمانده قرارگاه، من اینا رو همجوری نگاه میکردم، میگفتم اینا منبعشون یه جاست دیگه، بالاخره یا خودشون شاهد بودن یا خبرگزاری فارس خوندن یا تسنیم خوندن یا چیزایی که سپاه بخشنامه کرده بهشون داد. بین آن چه آقای مرعشی معاون سیاسی و استاندار سیستان و بلوچستان میگفتن تا آنچه فرمانده سپاه میگفت، از زمین تا آسمون فرق بود. مدلی که اینا تحلیل کرده بودن، ببینید این مسئله نیست که در ایران آزادی رأی وجود داره. ببینید مثل کلاس کودکستانی شده که معلم ازش رفته بیرون و این کودکا دارن تو سر هم میزنن. تو مجلس امروز میخوان ظریف رو استیضاح کنن چون صحبت پولشویی کرده. پولشویی به تریش قبای خیلی ها بر میخوره.
نیمی از مجلسیان دستشون تو پولشویی آلوده است، شرکت نفت تو پولشویی آلوده است، دونه دونه شون اینا آلودگی دارن. بنابراین جرأت نباید بکنه ظریف از این حرفا بزنه در بارگاه هارون رشید. اینی که آقای چالنگی، تا زمانی که ما با این بی‌نظمی روبرو هستیم هیچ کاری تو مملکت نمیشه کرد. آقای روحانی میاد میگه ما با اتخاذ یک سیاست مالی دقیق و همینطور آقای عبدالناصر همتی رئیس بانک مرکزی با یک سیاست پولی درست، دلار رو قیمتش که 20000 تومان بود الان کردیم 11000 مثلا 900 تومان. نمیگن قیمت دلار 4000 تومان بود، 4800 تومان بود، الان شد 11900 تومان. یعنی شما هنر نکردید، قیمت الان سه برابر شده هنوز یا دو برابر و نیم. و باز الان صحبت از اینه که تا بهمن ما قیمت دلار به طور وحشتناکی بالا خواهد رفت. نه. صحبت نقدینگی میشه، خبرهای نگران کننده میشنویم مبنی بر اینکه علی رغم حجم بالای نقدینگی دولت داره از حالا برای عیدی کارمندا و یاران و غیره داره پول چاپ میکنه دوباره، یعنی دوباره نقدینگی رو مضاعفش بکنن. چون در مملکت ببینید یه آقای ولی فقیه هم نشسته نفسش هم از جای گرم میاد بیرون، 90 میلیارد دلار یا بیشتر در اختیارشه، حزب الله هم نوکرش، اصحاب اهل حق و ابو اسرائیل و اینا هم نوکراشن تو عراق و حوثی ها هم نوکراشن. حالا ببینیم این نوکرا در دانمارک چیکار میکنه. ولی فقیه عین خیالش نیست، این ملت که ملتش نیستن، ملت او در جنوب لبنان براشون خونه ساخته، بیمارستان، جاده، کودکستان، خوزستانی ها که ملتش نیستن. والا آقای مهدی طائب نمیگفت سوریه هزار بار از خوزستان برای ما مهمتره. به این ترتیب آقای چالنگی هیچ راهی نمونده. اگر ملت ایران در اندیشه فرداشه، اگه میخواد یک ایرانی باقی بمونه، حکایت عهد خاقان مغفور تکرار نشه، باید بلند شه، باید بپاخیزه. ما راهش رو تعیین نمی کنیم. مبارزات مدنی همگاه موفق ترین مبارزات بوده. مردم تو اهواز توی شوش نشون دادن، ثابت قدمن، ایستادن و حقشون رو میگیرن. راننده های تراک و کامیون نشون دادن، معلمان نشون دادن. بنابراین الان یک صدای همگون میخوایم با هم دیگه برای نجات خانه پدری. آقای شریفی، ما آمار دقیقی داریم در منطقه که هزینه هایی که حکومت ایران صرف سوریه میکنه چقدر هست؟ و آیا با این هزینه ها با یه بخشش نمیشه عمل کرد، سامان داد به وضعیت دختران شیناباد به طور مثال، مدارس ایران؟ بله. و این هزینه ها از نظر شما یک ناظر در منطقه خلیج فارس آیا ایجاد محبوبیت کرده برای ایران اون چی که در سوریه انجام میده یا از شما میشنوید؟ بله جناب چارلنگه، ببین مسئله هزینه که ایران برای خارج از کشور میکنه اصلا این خیلی مشخصه علنا. وقتی سالیانه مثلا بودجه کشور تعیین میکنن، تمام بودجه که هزینه مدارس خاتم الانبیا و نمیدونم مدارسی که در کشورهای عربی برای ترویج ولایت فقیه اونجا دار کردن، میلیون ها اینا صرف میکنن، اساتید با حقوق های کلان از همون کشورها میگیرن به خاطر اینکه نفوذ پیدا کنن. و هزینه ای که سپاه میگیره، شما چند درصد از هزینه کل کشور، بودجه کل کشور برای سازندگی و آبادانی و به اصطلاح بخش آموزش و پرورش و بخش دانشگاه و تدریس عالی در نظر گرفته میشه؟ یعنی 40%، 30% حتی هم در نظر گرفته نمیشه. اما مسئله کمک هایی که به لبنان و حماس و نمیدونم عراق میشه، اینا که شاهدشون خودشونن. یعنی حزب الله، حسن نصر الله خودش با زبان خیلی ساده گفت ما حقوق کارمندامون، اسلحه‌مون، موشک‌هامون، همه حقوق ما
از جمهوری اسلامی میاد. الان ترجمهش هم هست، به زبان فارسی هم ترجمه شده، در تمام شبکه هم مشاهده میشه و به صراحت گفت تمام هزینه ما از ایران تأمین میشه. اگر ایران پول داره ما پول خواهیم داشت، هیچ تحریمی هم نمیتونه حریف ما بشه. این حرفی که حسن نصرالله زد. حالا آمار به اصطلاح دقیقی چقدر ایران اونجا پول میده مشخص نیست، ولی اسرائیل یک گزارشی داده، ایالات متحده گزارش داده که گزارش های این دو کشور میلیون ها دلار، میلیارد ها دلار ایران سالیانه هزینه حزب الله لبنان فقط میکنه. در رابطه با حوثی ها هم که مشخص شد، حتی گزارش های سازمان ملل اسلحه هایی که اونجا گرفتن همه اسلحه هایی که ساخت ایران بوده، موشک ها ساخت ایران. شما ببینید این موشک ها خیلی هزینه داره برای اینکه ببری و مهندس ببری و بازسازی کنی و اونجا ببندی و راه قاچاقش و اون پیچیدگی هایی که در راه قاچاق هست تا به اونجا برسونی، اینا همه هزینه. در عراق هم همینطور. اما از نظر محبوبیت واقعیت شما بگیم، به خدا من با کل جامعه عرب در به اصطلاح کشورهای عربی با همه نخبگان عرب در ارتباط هستم، یعنی رسانه توش کار میکنم که با همه اینا در ارتباطه. ایران هر چی داره در کشورهای عربی، هر چی داره از گذشته داره، یعنی هر چه خاطره خوبی، هر چه نگاه خوبی هنوز باقی مونده برای ایران، اون نگاه مال گذشته است. ایران با این رژیم منفورترین رژیم منطقه. شما دو سال پیش یک مؤسسه آمریکایی آمار داده بود، مؤسسه زاگبی. زاگبی یک آماری به اصطلاح نشون داده بود ایران منفورترین کشور در بین کشورهای عربی بود، و این آمار آماری که از توده ها گرفتن. حالا اگر از خب دولت ها می گرفتن، جمهوری اسلامی گفت خب دولت ها طبیعیه با من مخالفن، این آمار مؤسسه آمریکایی اینه از خود مردم گرفته. بعد حالا حساب کن ترکیه که مثلا یه کشوری که تا 60-50 سال پیش استعمارگر کشورهای عربی بود، محبوبیتش از ایران بیشتره و مثلا مخاطب در رابطه با مصر، مثلا مصر بود و بعد نمیخوام مقایسه کنم که ترکیه خوبه، اینطور نیست، ولی میگم حتی ترکیه که بک گراند خیلی بدی با جهان عرب داشت و استعمارشون بود و عثمانی اونجا خیلی جنایت ها کرده بود در کشورهای عربی، ولی باز اون هم از ایران بیشتر محبوبه. بنابراین من به نظرم تمام این هزینه هایی که ایران تو کشورهای عربی خرج کرده، نه تنها محبوبیتی نه برای رژیم و نه برای کل ایران بوجود نآورده، بلکه نتیجه این حاتم بخشی ها و این هزینه بزرگی که در خارج میکنه منعکس شده روی داخل ایران. رژیم میخواست که به مردم ایران بگه من امپراتوری هستم، من توسعه دارم، من فلان دارم، ولی وقتی مردم تو خیابون شعار دادن نه غزه نه لبنان جانم فدای ایران، سوریه رها کن، حالی به حال ما کن، خب این نشون میده که مردم ایران دقیقاً این ربط دادن به اون سیاست‌های احمقانه‌ای که رژیم در منطقه. بنابراین یک سیاست به اصطلاح غلطه، سیاست خارجی جمهوری اسلامی غلطه، همش به زیان ایران تموم شده و ایران هیچ نفعی از این، مثلا از عراق چه نفعی داره، از لبنان چه نفعی میتونه داشته باشه، از سوریه که 1001 کشور الان اونجا هستن و حضور دارن و نقش بازی میکنن، ایران چه نقشی میتونه اونجا در آینده بازی کنه. بنابراین این یک سیاست غلطه و انعکاسش هم در داخل ایران مشخص شده. اشاره کردن برای مؤسسه‌ای که کار میکنن آقای موسی شریفی برای شبکه تلویزیونی العربیه، از روزنامه نگاران هستن در شبکه تلویزیونی العربیه. و اما آقای نوری‌زاده صحبت از سلاح ساخت ایران شد در لبنان و جای دیگه، سوریه و جای دیگه، الان در دادگاه فدرال در اینجا رسیدگی میکنه، قطعا شما در جریان هستید. برای بینندگان من این توضیح رو بدم که رسیدگی میکنه به شکایت خانواده‌هایی که فرزندانشون سربازان آمریکایی که در عراق کشته شدن یا مجروح شدن، و ثابت شده وکلای این خانواده ها و افراد رفتن و پیدا کردن و ثابت کردن با سلاحی کشته شدن، زخمی شدن، با بمبایی کنار جاده گرچه که بوده ساخت ایران بوده. 10 میلیارد دلار غرامت در 1983 در بیروت هم
حمله به مقر سربازان تفنگداران آمریکایی کشته‌های به جا گذاشت، غرامت‌های پرداخت شد به بازماندگانشون و به مجروحان نیز، و همینطور در خبر 1996 این هزینه ها از کجا میره؟ از سفره مردم ایران، دختران شیناباد و جاهای دیگه و این مبارزه. و ما میبینیم این اشاره کردن به سلاحایی که بردن به سوریه، اسرائیل ده ها بار اومده اونا رو نابود کرده، حتی صدای لب نگشودن در این مورد، و این همه اسناد و مدارک اتمی رو اسرائیل آمده و برده، بازم تذیره مسکوت گذاشته. این سیاست ها جز زیان و ضرر آیا چیزی داره و ما بی اطلاع هستیم؟ آیه چالنگی، از اون بدتر رفتار منافقانه جهان با این رژیمه. ببینید این ماجرای خاشقچی خیلی به ما آموخت، خیلی یاد گرفتیم، امیدوارم رژیم های مثل جمهوری ولایت فقیه هم یاد گرفته باشن. اینا چقدر آدم تو خارج کشتن، کوچیکا کردن، دنیا چه کرد؟ دوباره باشون مذاکره کرد، لبخند آقای روحانی رو با 8 لبخند پس دادن، آقای اوباما سر و دست میشکست با آقای روحانی تلفنی حرف بزنه. یه روزی دوست عزیزمون مشترکمون عبدالرحمن راشد، سردبیر سابق از شرق الوسط و العربیه، و از من یه سوالی کرد، گفت علی اگر ما جای ایران 170 تا تفنگدار دریایی آمریکا رو تو بیروت کشته بودیم، 70 تا دیپلماتشون رو کشته بودیم، 10 ها شهروندشون رو گروگان گرفته بودیم، تو مثل خبر مثلا تو تهران یه مجتمع که آمریکایی توش هم منفجر میکردیم، فکر میکردی آمریکا با این لطافت با ما حرف میزه؟ گفتم ببین یه سیبت بگم، بین ما و آمریکایی‌ها دشمنی وجود نداره، این رژیم از این دشمنی تغذیه میکنه. مرگ بر آمریکا بندناف آقای خامنه‌ای به قضاست، وصل به قضا، این قطع بکنی آقای خامنه‌ای میمیره، نیست، رژیم نابود میشه. یه روز گفته بود اگه سفارت آمریکا در تهران باز شد ما چمدون رو باید ببندیم بریم. حالا قرارم اینه که این دشمنی ها رو ایجاد کردن، ترور رو تو جهان، امروز جمهوری ولایت فقیه شده نماد تروریسم در جهان. آقای پومپیو گفت بزرگترین حامی تروریسم، و مدرک دارن، خانواده‌هایی که میرن از جمهوری اسلامی شکایت میکنن این رو میدونن که ابو مهدی مهندس کامیون کامیون از ایران بمب کنار جاده‌ای میورد اونجا نصب میکردن، آموزش میدادن، همین آقای قاسم سلیمانی مأمور آموزشش بود و آوردن، و چقدر آمریکایی کشتن، چه اهانت‌هایی به آمریکایی‌ها کردن. همون 444 روز گروگانگیری فجی که چه بلایی به سر ما آورد. و بنابراین آقای چالنگی، اولا این رژیم مستحق بدترین مجازات ها و عقوبت هاست، این اصلا علیه ملت ایران نیست، علیه رژیمی است که از روز اول به ملت ایران دروغ گفت، از رهبر سید روح الله مصطفوی دروغ گفت به مردم تو الباقی شد، فریب داد مردمو، از روز اول یک روده راست، یک وجب روده راست تو دل ایران نبود، یه دنده راست نداشتن، همش دروغ گفتن، یعنی راحت تو چش مردم نگاه کردن. آقای خامنه‌ای گفت ما بزرگترین دموکراسی رو تو جهان داریم، جایی از ایران آزادتر وجود نداره، نگاه کنید ماشاءالله چقدر روزنامه و مجله، تیتر روزنامه، دلبر جانان من، اون یکی برد دل و جان من، این یکی برد دل و جان من، قربون دست و پای رهبر، اینم تیتراشونه. خب این ببینید رسیدیم به یه نقطه. آقای چالنگی، به هر حال من و شما، حالا موسی از ما جوانتره، من و شما در یه سنین هستیم که دیگه واقعا برامون این فریبکاری ها و این بازی ها غیر قابل تحمله، و برخلاف بعضی که میگن آدم سنش بالا میره باید آرامتر بشه، ما تندتر میشیم، چون 40 سال دو جنریشن، سه جنریشن با فریبکاری اینا از فرصتهای تاریخشون باز ماندن. فکر کنیم اگر اون خدا بیامرز مونده بود، سلطنت به پسرش رسیده بود که توی درس خونده بود و میمد یه نیمه دموکراسی تو ایران میمد، ما امروز کجا بودیم و امروز کجا هستیم؟ ما رو باید بسنجن با سوریه و کره شمالی، ما رو باید بسنجن با لیبی و با عراق، ما جایگاهمون کجا بود؟ متأثر میشم، ببخشید احساساتی میشم،
در تجزیه تحلیل نباید احساساتی شد، ولی رژیم مجالی برای اندیشیدن نگذاشته، فقط آنقدر جنایت کرده. این رفتاری که با کارگرا تو ایلام داشتن واقعا دردناک بود آقای چالنگی، کارگرا شلاق زدن. بله، البته من زامن که سقف تحمل موسی هم همچین بالا نیست و دیگه اونم لبریز شده، حالا جوانتر هستن، همیشه جوانتر هم باشن که خواهند موسی از درست میگم یا نه، یا اینکه والا ما که وقتی انقلاب شد حقیقتش سنم پایین بود، من سال 59 با رژیم مخالف شدیم، کلن فامیلام زندانی شدن، زمینامون مصادره شد و سال 59 میگفتیم خب سال 60 رژیم عوض میشه، سال 64 و همینطور امید داشتیم که جوون باشیم و یک رژیم دموکراتی بر ایران حکومت کنه که ما بتونیم خدمت کنیم. حالا من سنم رسید به 52، یعنی حساب کن من که اول راهنمایی بودم الان سنم به 52 سال رسیده و این رژیم متاسفانه. آره، حالا شما که اون ایام دیدید و اون زمان دیدید و مقایسه میکنید، شما بیشتر زجر میکشید، چون من بالاخره خیلی جوان بودم و به زمان شاه نرسیدم که بتونم خوب مقایسه کنم، ولی وقتی فیلم ها رو میبینیم حقیقتش، وقتی به آرشیف نگاه میکنیم، من همیشه به دوستان میگم ما تنها مردمی هستیم، ما و عراقی ها الان در حال حاضر تنها مردمی هستیم که آرزو میکنیم که گذشتمون آینده بشه. یعنی اینها ما رو به اون نقطه ای رسوندن که به جای اینکه به آینده نگری، یعنی به آینده نگاه کنیم و از امروز بگیم خب ما آینده بهتر از امروز داره، ما میگیم کاش که مثل گذشته بشیم. یعنی این بزرگترین درد برای ما که به گذشتمون حسرت بخوریم. واقعا به این شکله. امیدوارم که ایران، مردم ایران یک دست یک صدا این رژیم را از بین ببرن و یک رژیمی و یک نظامی دموکرات و آزاد بر جامعه ایرانی که شایسته فرهنگ و تاریخ و تمدن این مردم به اصطلاح بر سر کار بیاید. خوب آقای شریفی، خیلی کوتاه، یعنی کمتر از 30 ثانیه، خیلی هستن در درون حکومت که معتقدن این اصلاح پذیره، شدنی است؟ نه، من فکر نمی کنم اصلاح پذیر رژیم، چون رژیم، ساختار رژیم قابل اصلاحی است. شما می بینید رژیم آقای خاتمی دو دوره حکومت کرد، رنگ سبز، آقای روحانی هم الان که با اعتدال و رنگ بنفش سر کار اومدن و با حمایت اصلاح طلبان، اینا چون رژیم ساختاری، یعنی مشکل رژیم تو ساختاره، تا زمانی که ولایت فقیه هست و سپاه هست و وزارت اطلاعات هست و شورای نگهبان هست، هیچ تغییری، هیچ امید و روزنه‌ای به تغییر اصلاح یا تغییر تدریجی رژیم حقیقتش نیست. بله. آقای نورزاده، به همین کوتاهی، این رنگ هایی که اشاره کردن، این رنگ ها یا این حنا آیا همچنان رنگی داره برای کشورهای اروپایی؟ یا کم کم برای اینا بیرنگ میشه. حالا میگن آقای خامنه‌ای فکر کرده در انتخابات آینده رنگ زرد رو بیارن. زرد آخه خیلی معانی داره دیگه، اونو که همه جور هم ترس رو نشون میده، همین که آدم یه کار بدی کرده فلان، رنگ زرد رو به عنوان نماد انتخابات. بله، برای اروپایی هم دیگر قربانت برم، اینا دیگه برای اروپایی هم دستشون باز شده. همین جلسه پریروز مجمع شورای امنیت در رابطه با چی بود؟ موشکا بود. به دعوت کی بود؟ فرانسه و بریتانیا. سپاسگزار هستیم از میهمانان برنامه، از آقای علیرضا نوری‌زاده و همینطور از آقای موسی شریفی گرامی در استودیو مرکزی ایران فردا، و به امید دیدار در شماره‌های آینده تفسیر خبر با من و بینندگان ما باشید. آقای موسی شریفی گرامی، با سپاس. بینندگان گرامی، به پایان برنامه رسید. سپاسگزار همراهی شما هستیم در این لحظه تا لحظات دیگه. لینک برنامه رو روی کانال تلگرام تفسیر خبر میتونید مشاهده کنید و ساعتی بعد روی وبسایت ایران فردا. هر نظری که دارید برای ما بگذارید در برنامه پنجشنبه شب تفسیر خبر و برنامه های دیگه تفسیر خبر با استاپ داده خواهد شد. با امید به فردایی بهتر
با برآمدن آفتاب از فراز البرز سند و سبلان آسماری کوساران دناد را کلوند کوزق رسف تفتان و تابشان بر فلات ایران. روزگارتان خوش تندرستیتان پایدار. ایران هرگز نخواهد بود.